یازدهم اسفند ماه 1396 خورشیدی و دوم مارس 2018 میلادی. امشب صفحه آخر اختصاص دارد به دو موضوع مربوط به هم. یکی شبکه های رادیو تلویزیونی جمهوری اسلامی در سراسر جهان که نمیدونم میخوام بگم مغز ملت رو معیوب میکنن، ولی حقیقتش این است که هدف اینا آماده کردن اذهان برای تکرار فاجعه ای است که در ایران به وجود آورده تو این 30-40 سال اخیر. و قسمت دومم که اگر برسیم البته بهش میپردازیم، چگونگی سرمایه گذاری جمهوری اسلامی در عراق و سوریه است. پیش از تقدیمی موظفم خدمتتون عرض کنم که به روال معمول برنامه های صدای آمریکا، نظر مهمان محترم برنامه الزاماً نظر صدای آمریکا نیست. و اما تقدیمی، حتما همه خبر دارن که رسول خادم رئیس فدراسیون کشتی ایران استعفا کرد. خبر مهمه. چرا؟ سر بزنگاه ها یه آدم هایی وامیستن و کارایی میکنن که از بقیه بر نمیاد. تو ورزش قهرمانی همه جنم پهلوانی ندارن، معدودی ورزشکار مهم داریم که قهرمان شدن و بعد از مدتی جایگاهی در جامعه پیدا کردن و به سمت جنم پهلوانی رفتن. ما مثلا چرا اینقدر اسم تختی رو میاریم؟ یا امروز چرا اینقدر علی کریمی محبوبیت ملی داره و یک تبدیل به یک شخصیت اجتماعی شده، در این حالی که یک شخصیت یک قهرمان ورزشی هم هست؟ به هر حال کم داریم قهرمانایی که دیگه بردن حریف و مدال گرفتن براشون چندان دیگه مهم نیست، وارد گود پهلوانی میشن، کاری که رسول خادم کرد. ابراهیم جوادی عضو شورای فنی کشتی آزاد در گفتگو با ایسنا اعلام کرد: من و دیگر اعضای شورای فنی کشتی آزاد نیز از سمت خود استعفا میدهیم و با این شرایط حاضر به کار نیستیم. خادم به عنوان یک قهرمان جهان و المپیک نمیتوانست دائما دروغ بگوید و هزار دوز و کلک بزند تا کشتیگیرش محروم نشود. او تا چه حد باید خود را در اتحادیه جهانی کوچک کند و به آنها التماس کند تا کشتی ایران محروم نشود؟ خادم کسی نیست که با این شرایط بتواند کار کند. افزون بر شورای فنی کشتی آزاد، اعضای شورای فنی کشتی فرنگی، اعضای هیئت رئیسه و نایب رئیس بانوان فدراسیون کشتی هم پس از رسول خادم استعفا دادند. اتحادیه جهانی کشتی و کمیته بین المللی المپیک به صورت رسمی به ورزش و به خصوص کشتی ایران التیماتوم دادند که در صورت مبارزه نکردن مقابل اسرائیلی ها کشتی و ورزش ایران تعلیق خواهد شد. رسول خادم تو استعفانامش نوشته: اهل وادادن و قهر و آشتی نیستم، اما افکار قناس من دارد برای کشتی پرهزینه می شود. حتما ناتوانتر از آن هستم که باری از دوش کشتی بردارم، ولی نمی توانم به کشتی دروغ بگویم، دروغ بگویم تا بمانم. چه باید کرد؟ گاهی بهترین شیوه ایستادن نایستادن است. گذر زمان بسیاری از سوالها را پاسخ خواهد داد. با گذشت یک روز از استعفای خادم، این بار این مال مطبوعات داخل کشور دیگه میخونم برای، با گذشت یک روز از استعفای خادم، این بار کلیه رؤسای هیئت‌های کشتی و استانهای سراسر کشور در حمایت از خادم استعفای خود را اعلام کردند و از وزیر ورزش خواستند دستور برگزاری مجمع فوق‌العاده فدراسیون کشتی را صادر کند. برای جمهوری اسلامی افتخار ملی معنی داره؟ فقط وقتی معنی داره که بتونه به نفع شعاراش استفاده کنه. حالا ایران کشتی قهرمانی نداشته باشه، المپیک نره، با این تاریخ و این سابقه و این همه قهرمان جهانی مدال آور مهم نیست، اما برای ورزشکار مهمه، برای مربی ها مهمه، برای جامعه ورزشی، برای جمعیت جوان کشور قطعا مهمه. چی کار میخواین بکنین جنرال های چهار ستاره؟ تقدیمی امشب به جامعه پر افتخار کشتی کشور. ما اسرائیل رو که به عنوان یک نظام سیاسی
هیچ وقت قبول نداشتیم. همه میبایستی این را بدانیم و باور کنیم. موضوع رژیم اشغالگر خط قرمز نظامه. ما به کمتر از نابود اسرائیل راضی نیستیم. من یک تذکر جدی میدم به دوستانی که این حرفا رو میزنن، به هیچ وجه ارتباط با این رژیم جعلی حتی در کم رنگ ترین حد تصور اصلا قابل قبول نیست. به جد وای میسیم در مقابل این افکار. به جد، به جد راحت نشسته. به جد همه اعضای هیئت های کشتی تهران و شهرستان ها رو میگیریم. به جد به قول ملک و شعرهای بهار، تکیه به سرنیزه توان داد لیک بر سر سرنیزه نباید نشست. حالا هی راحت بشین بگو به جد. شبکه های تلویزیونی ماهواره‌ای جمهوری اسلامی ایران. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم وإلى العناوين. Hello and welcome to Press TV's. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saludos. En Chile han tenido lugar este domingo elección. حياكم الله، أنا إبراهيم المالكي وحييكم وحلقة جديدة. الظهيرة من الميادين، السلام عليكم وإلى عناوينها. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام محترم تماشاچılar. سهر أزر راديو تلفزيون في المكان ده. بسم اللہ الرحمن الرحیم. درود و سلام محمد و آل محمد پر. السلام علیکم ناظرین، خبرنامے کے ساتھ میسم رضا حاضر ہے. Welcome to comment with me George Galloway here on Press TV, still the voice of the voiceless. این کارگردان ما هم تا بیاد ویدیو رو بیاره رو تلویزیون و ورش داره جون ما رو میگیره، واقعا خدا به خیر بگذارونه تا آخر این برنامه. 28 بهمن 96 پیمان جبلی معاون برونمرزی سازمان صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران میگوید اخیراً دولت آمریکا تهدیدهایی را برای اعمال تحریم بر صدا و سیما و برداشتن شبکه‌های برونمرزی ما مطرح کرده است. با این وجود پیمان جبلی گفت راه اندازی شبکه‌های جدیدی در حوزه تولید پیام مانند شبکه‌های به زبان فرانسوی و روسی، شبکه‌ها و ژانرهای دیگر در نظر گرفته شده است. راه اندازی شبکه هوسا تیوی جزء برنامه‌های امسال ما بوده و شبکه‌ای است که برای مخاطبان غرب آفریقا پخش آن شروع خواهد شد. البته مدتی است که جذب نیروهای انسانی، آموزش و تأمین امکانات مورد نیاز انجام شده است. در خدمت آقای حسن دایی هستیم، پژوهشگر روابط بین الملل جمهوری اسلامی ایران. آقای دایی، میشه آماری داشت؟ بیاین اینجوری شروع کنیم بحث رو. اول یه آماری بدیم از تعداد رادیو تلویزیون های ماهواره جمهوری اسلامی اگه ممکنه. عرض کنم که خب این دستگاه یا شبکه تبلیغاتی جمهوری اسلامی در خارج از کشور و در سراسر جهان، یکیش همین تلویزیون های ماهواره، آمار دقیق و متمرکز هیچ جا نیست. طبق برآوردی که من کردم فکر میکنم حدود 54-5 تا شبکه تلویزیونی ماهواره‌ای دارن به زبان‌های مختلف که در کشورهای مختلف و بیشترش در خاورمیانه قرار داره. بیش از 200 تا رادیو دارن، صدها وبسایت دارن، روزنامه دارن، یعنی نشریات چاپی دارن، و مهمتر از همه چیزی که بعد یادمون باشه، به خاطر اینکه در دوره جدید همونطور که در ایران داریم می‌بینیم، نقش فضای مجازی رو جمهوری اسلامی خوب درک کرده و در این کشورها استفاده از فضای مجازی رو به غایت مورد استفاده قرار میده. حتی تولیدات تلویزیونیش رو از طریق فضای مجازی، انواع اپلیکیشن ها این رو سعی میکنه توسعه و گسترش بده. خیلی نقش مهمی داره این فضای مجازی برای این دستگاه تبلیغی جمهوری اسلامی در خارج از کشور. ببینید، یک اتحادیه‌ای درست کردن، اتحادیه رادیو تلویزیون های اسلامی اسمش رو گذاشتن در ایران. 10 سال هم هست که هر سال جلسه میذاره. آمار رسمی حکومت ایران میگه 236 تا عضو داره از 36 کشور. یعنی فرضمون این باشه که مثلا از 36 کشور 236 شبکه ماهواره‌ای در این اتحادیه عضو هستند که مرکزش هم تهرانه.
نوری المالکی نخست وزیر سابق عراق که تو این همایش بود با صراحت میگه هدفش چیه. بشنویم. من ای بلد؟ من العراق. من اذاعه النور من كردستان عراق. من دولت النیجر. لبنان. یونیون میدیا. حرف اصلی نمایندگان رسانه‌ای 35 کشور اسلامی پشتیبانی رسانه‌ای از محور مقاومت ان الذين يحملون السلاح. در این اجلاس که نشان دهنده تلاش‌های راهبردی است، به نمایندگی از مردم عراق اعلام می‌کنم کسانی که در میدان‌های جنگ سلاح حمل می‌کنند و می‌جنگند، نیاز به پشتیبانی رسانه‌ای قوی صادقانه دارند. آقای دایی، اینها که تو این نمایش حالا شرکت میکنن، اینا همه زیر نظر صدا و سیما و دفتر رهبرن. اگر این طور نیست، چه تفاوتی از بین شبکه های برونمرزی صدا و سیما با شبکه های دیگری که زیر نظر جمهوری اسلامی هن اما مال صدا و سیما نیستن؟ عرض کنم که حدود 10 ساله که این اتحادیه رو که درست کردن، این اتحادیه میشه گفت مجموعه شبکه‌هایی که یا در کنترل کامل جمهوری اسلامی و عواملش در منطقه و در سراسر جهان هستند، یا به طور زیادی حمایت میشن و ارتباط دارن و نظر سیاسی میشه گفتش که بسیار تحت نفوذ جمهوری اسلامی هستن. این در این 10 سال که هست، 3 تا ما میتونیم بگیم 3 دست عضو داره این اتحادیه. یکیش خود صدا و سیما، شبکه به اصطلاح برون مرزی صدا و سیماست، یکی در لبنان، یکی در عراق. این 3 تا مهماشه. صدا و سیما رو اگه من بخوام بگم، خب اول از همه العالم رو اینا را انداختن در سال 2002 فکر میکنم، در العالم را انداختن به زبان عربی در کل منطقه از طریق ماهواره. چند سال بعد پرس تیوی رو راه انداختن به انگلیسی که هم در لندن شعبه داره هم در لبنان شعبه داره. به خاطر تحریم ها و مسائلی که بود، پرس تیوی رو از سیستم کابل، تلویزیون کابلی و حتی ماهواره در اروپا قطعش کردن، دچار مشکلات شده. یه هیسپن تیوی دارن، هیسپن تیوی که به زبان اسپانیولیه، چه در آمریکای لاتین و چه در بخشهایی از اروپا پخش میشه و جایی که مهاجرین اسپانیایی زبان وجود دارن و جمهوری اسلامی میتونه نفوذ داشته باشه، این هیسپن تیوی هست. بعد یه شبکه هست، شبکه به اصطلاح الکوثر که مذهبیه، به زبانهای مختلف فقط برنامه های مذهبی داره، در هند، در کشمیر، در اندونزی و جاهای دیگه. یکم شبکه سحر صدا و سیماست که به زبانهای مختلف، آذری، الان بوسنیایی، نمیدونم فرانسوی، ترکی، به زبانهای مختلف از طریق ماهواره پخش کنه. بنابراین مهمترین عضو اتحادیه خود صدا و سیماست، ولی همش نیست. تازه این غیر از تلویزیون های شبکه های ماهواره ایست که علمای اعلام و مراجع اعظام درست کردن، مثلا آیت الله مکارم که شبکه تلویزیونی درست کرد، بعد اون قزوینی رو گذاشته رئیسش که حساب بلد نیست، معروف شده بود به آدمی که بین نمیدونم 1000 تا 1300 بلد نبود بشمره و اینا. ببینین اینا واقعا تخصصاشون در این حد آقای دایی؟ کی؟ همین روحانیونی که اشاره کردی؟ روحانیون که چه از کنم؟ آخوندهایی که اشاره کردی؟ بله بله بله. اونها و اصولا نه، مسئولان این شبکه ها. بله، عرض کنم که ببینید، ما اگه صدا و سیما رو کنار بگذاریم، میرسیم بیشترین تلویزیون هایی که دارن اینا تو منطقه است، به قول خودشون خط مقاومت. اتفاقا خیلی هم در این زمینه تجربه دارن. جمهوری اسلامی در یه زمینه هایی، در زمینه مثلا محیط زیست، رسیدگی به وضع مردم، نان آب مردم، هیچ اینا که کاری نمیکنه. اتفاقا در زمینه کار نظامی، شکنجه، سرکوب و مهمتر از همه دروغگویی و دستگاه تبلیغاتی خیلی پیشرفته است، استاده در این زمینه. به همین ترتیب تو منطقه هیچ کشوری شما ندارید که این همه گروه نظامی تو منطقه داشته باشه. به همین ترتیب شبکه هاشون اتفاقا خیلی خوب عمل میکنن تو منطقه، خیلی هم قوی هستن به اعتقاد من. ببینین، حالا به منطقه اشاره کردین، همین امسال عسکری رئیس صدا و سیمای جمهوری اسلامی تش بردن لبنان. دکتر علی عسکری، رئیس سازمان صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران، در ادامه سفر خود به لبنان امروز از شبکه العالم در بیروت بازدید کرد. بازدید از شبکه المیادین
از دیگر برنامه‌های امروز آقای علی عسکری بود. رئیس رسانه ملی دیشب پس از حضور در شبکه المنار حزب الله لبنان یک تفاهم‌نامه همکاری با رئیس شورای اجرایی حزب الله امضا کرد. در این تفاهم‌نامه بر گسترش همکاری‌های رسانه‌ای و فرهنگی دو جانبه از جمله در زمینه‌های تولیدات مشترک تلویزیونی، دوبله، خدمات مهندسی و مبادله خبر تاکید شده است. دومین روز سفر دکتر علی عسکری به لبنان به بازدید از دفاتر نمایندگی سازمان صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران در بیروت، پایتخت این کشور اختصاص داشت. رئیس رسانه ملی در این دیدار از دفاتر شبکه العالم، الکوثر، پرس تیوی و هیسپان تیوی بازدید به عمل آورد. آقای دایی، بیشترین شبکه‌های رادیو تلویزیون جمهوری اسلامی تو کدوم کشور یا کدوم منطقه است؟ خب عرض کردم مجموعه اینها یکیش که سرویس برومرزی ارسال سیماست، بعد میرسیم به لبنان. بسیار مهمه، همونطور که حزب الله لبنان طی این چند دهه گذشته نقش بسیار مهمی در پرورش نیروهای نظامی، در پیشبرد اهداف نظامی جمهوری اسلامی و منطقه‌ای داشته، در امر رسانه‌ای هم نقش پیشتاز داشته برای جمهوری اسلامی. اولین تلویزیون به اصطلاح عربی زبان ماهواره‌ای المنار بود که در سال 2000 راه انداخت حزب الله لبنان، و بعد 2012 اومد این تلویزیون جدیدش المیادین راه انداخت. بسیار مهمه بیروت و لبنان به خاطر اینکه خیلی دیگه شبکه‌های عربی دیگه که برای کشور دیگه هم هستن در لبنان هستن. حتی مهمترین مرکز خارج از ایران صدا و سیما و شبکه برومرزیش به غیر خود داخل ایران تو بیروته، بسیار فعالن. بنابراین مهمترینش لبنانه. دومش میرسه به عراق. همونطور که گروه های نظامی مختلفی در عراق داره، سپاه قدس و جمهوری اسلامی، به همین ترتیب هم شبکه های مختلفی در عراق را انداخته. بعد از اینکه آمریکا اومد صدام سقوط کرد، دست جمهوری اسلامی در اونجا باز شده. از اونجایی که میلیشیاهای مختلفی داره، برای هر میلیشیایی یه تلویزیون رو انداخته. بعضی وقتا میبینید یه مثلا تلویزیون القدیر مثلا که مال سازمان بدره که رهبرش هادی عامریه، میبینید که هم در کربلا مثلا شبکه داره، هم در بصره، هم در بغداد. برخی این تلویزیون در چند جا اینا شبکه های مختلف دارن، ولی هر تلویزیونی شناسنامه یکی از این گروه های میلیشیاست که درست سوا عمل میکنن، با هم هماهنگی هم دارن. مثلا القدیر همطوری که گفتم مال سازمان بدره، الاتجاه مال کتایب حزب الله است که رهبرش ابو مهدی مهندسی که عضو ارشد سپاه قدس کتایب حزب الله، بعد العهد، تلویزیون العهد که مال اصحاب الحق که رئیسش قیس خزلیه، بعد میرسیم به الفرات مال عماره که الان نفوذش خیلی کم شده، مال عمار حکیمه، بعد النجبای مال حرکت النجبای که داره روش میکنه میاد بالا، بعد حزب الدعوه. سه تا تلویزیون که تا اونجا که من میدونم حزب الدعوه داره، یکی آفاقی که مال نوریال مالکیه، یکی البلادیه مال ابراهیم جعفریه که وزیر خارجه است، یکی هم المساره که اون هم مال حزب الدعوه است. بنابراین این شبکه ها هر کدوم مال یک دستن و برخی از اونها دو یا سه تا شبکه هم برای مناطق مختلف عراق دارن. ببینید، یکی از مراکزی که در منطقه به تازگی خیلی مهم شد یمن بوده است. مشخصا درباره یمن که در واقع شد مرکز جنگ نیابتی جمهوری اسلامی عربستان، یه ویدیو رو ببینیم تا بعد سوال همون بپرسم ازت. همین جلسه شما نگاه کنید، مدیران شبکه المصریه یمن هستند. یمنی که کلن معاصر است، یمنی که در عنوان فقیرترین کشور این منطقه است، یمنی که الان دیگه هیچ ساختاری نداره، زیر ساخت نداره برای حتی بمباران چند باره ای که باید انجام بشه. خب میبینیم که الان یه شبکه به عنوان المصیره داره هدایت تبلیغات جنگ بر علیه عربستان و استکبار و این ائتلاف شوم رو داره هدایت میکنه. یعنی از نون شب میگه واجب داره به این صراحت. روشن اشاره کردین شما، روشنه که جمهوری اسلامی برای هر گروه تروریستی که درست میکنه مثلا انصار الله یمن یه شبکه ماهواره‌ای هم براش میزنه. این المصیره‌ای که صحبتش شد، این دست انصار الله؟ بله. ببینید، یه نکته که به درستی اشاره کردید، در مورد دخالت‌های جمهوری اسلامی در عراق و سوریه و لبنان و اینجا بحث زیاد شده. در مورد یمن به اندازه، البته اونجا هم خیلی جای بحث داره هنوز،
در مورد یمن خیلی کم توجه میشه و دخالت های سپاه قدس و نقشی که داره بازی میکنه، حتی اونجا تولیدی یعنی کارخونه زدن برای اینکه موشک‌ها رو سوار بکنن، قطعات رو میرن سوار میکنن. نقش جمهوری اسلامی در یمن به طور روزافزون داره گسترش پیدا میکنه، به همین ترتیب نقش رسانه‌ای. اینها شبکه المسیره رو زدن به السها در لبنان، در بیروت حزب الله کمکشون میکنه، با فشار عربستان و آمریکا از ماهواره المسیره رو قطع کردن، ولی من هنوز میبینم که داره برنامه پخش میکنه وابسته به همین انصار الله هست و سپاه قدس این رو در از لبنان از بیروت اداره میکنه. صحیح. ببینید آقای دایی، شما گفتین که این شبکه هایی که الان صحبت شد تو همایش سالانه 36 کشور تبلیغاتچی ایدئولوژی حکومت اسلامی در تهران شرکت میکنن، همشون رسما شبکه‌های برون‌مرزی جمهوری اسلامی نیستن. آیا شبکه‌های فلسطینی هم جزو همیناست؟ چند تاشون ایران فقط پشتیبانی این دو دسته ممکنه باشن. من مخصوصا فلسطینی‌ها رو میگم برای اینکه شیعه نیستن، یک نکته بسیار مهمی است، و فقط یعنی چه چیزی رو تبلیغ میکنن؟ به همین دلیل آیا فقط پشتیبانی مالی میکنه جمهوری اسلامی از اونا، یا چند تاشون مستقیم به ایران وصلن و اصلا مال جمهوری اسلامی هست؟ عرض کنم که درست میفهمید. دو عراق هم مثلا همینطوره. طبیعتا مثلا نمیشه گفت که ابراهیم جعفری یا مثلا نخست وزیر عبادی به انداز مثلا مثل چیز حادی آمری هستن. نه، حادی آمری اینا عضو سپاه قدسن، مال جمهوری اسلامی هستن، مال سپاه قدسن، اونها ارتباط دارن، مورد حمایت قرار میشن، تحت نفوذن، حتی ممکن نتونن بدون حمایت جمهوری اسلامی کاری پیش ببرن، ولی نوع ارتباط فرق میکنه. ارتباط که نوری المالکی داره با جمهوری اسلامی یا ارتباطی که هادی آمری داره. توی فلسطین سه تا شبکه توجه که من میدونم که از غزه هم پخش میشه، برای جای دیگه فلسطینی هم هست، یکی فلسطین الیوم و القدس. این دو شبکه تحت یعنی تحت حمایت و کنترل سیاسی جمهوری اسلامی هستن به طور کامل، و برعکس الاقصا مال حماسه، حمایت میشه از طرف جمهوری اسلامی، عضو اتحادیه هستش. از نظر سیاسی تبلیغی که میکنن، یکی مخالفت با خط صلح، که اینکه نباید مثلا با محمود عباس و خود به اصطلاح سازمان خودگردان فلسطینی مخالف هستن و با فتح مخالفن، باید با اسرائیل همیشه جنگید، از خط مقاومت به رهبری مثلا خامنه‌ای حمایت میکنن، ولی درجه داره. این دوتا که عرض کردم اولیا یعنی القدس و فلسطین الیوم که مال خود جمهوری اسلامی هم با جهاد اسلامی کار میکنن، با صابرین کار میکنن، کاملا تو خط جمهوری اسلامی هن. الاقصا کاملا نیست، حالا به درصدی کمتر هستش. این سه تا تلویزیون اصلی فلسطین هستن. حالا درباره بودجه ها و از اینا هم صحبت میکنیم آقای دایی. بذارین قبل از این من درباره سپاه قدس هم، چون اینایی که دارین میگین خب نمیدونم چه انبوهی از هزینه است. به هر حال حالا به سپاه قدس مخصوصا نشه بذارین اینا هم صحبت بکنیم. خود سپاه قدس مستقیما شبکه‌های رادیو تلویزیونی داره، چون مثلا النوا میگن مال سپاه قدسه. این آیا هست یا نیست؟ به هر حال ساز و کارش چجوریه سپاه قدس با شبکه‌های تلویزیونی؟ بعد نکته مهم این است که آیا برنامه هایی که داره این شبکه ها آموزش نظامی هم توشون هست؟ آیا مثلا از طریق این شبکه ها مستقیما عضوگیری هم میکنن؟ بفرمایید. خواهش میکنم. عرض کنم که ببینید سپاه قدس حتی یه وبسایت رسمی هم نداره، یه روزنامه هم نداره، ولی ما وقتی صحبت میکنیم مثلا از فاطمیون افغانی یا زینبیون پاکستانی یا این گروه عراقی که خدمتون گفتم، مثلا سازمان بعد، کتاب حزب الله، اصلا این سپاه قدسن. یعنی به همون ترتیب که ما در سیستم نظامی میبینیم تو تمام این گروه ها این هست که رهبری و فرماندهیشون اعضای وفادار جمهوری اسلامی هستند، از نظر ایدئولوژیک عضو رسمی سپاه قدسن رهبری و فرماندهیشون. حالا بعد درجات که میاد پایین از حقوق بگیر دارن تا مزدور که میرن استخدام پیدا میکنن، ولی رهبری اونها دست سپاه قدسه. بنابراین اینها رو باید عضو سپاه قدس، جزء سپاه قدس. بنابراین وقتی ما میگیم تلویزیون مثلا القدیر یعنی مال سپاه قدسه. حالا چجوری اینا هماهنگ میکنن؟ طبیعتا اینها
یه پیام کلی و منطقه‌ای دارن دنبال میکنن. مثلا همین مبارزه با اسرائیل، مبارزه با آمریکا، سر توی 6 سالی که جنگ سوریه بوده چه پیامی رو اینها ارسال میکنن. طبیعتا این از طریق سپاه قدس در همه اینجا تو هماهنگی که با همه این گروه ها هست، این گروه ها هم در رسانه های خودشون این رو جلو میبرن، سر مسئله کردستان، مبارزه با مثلا خودمختاری کردستان و استقلال کردستان و همینجوری که میره جلو. الان هم هدف های خاصی دارن. تو هر کشوری هم طبیعتا یک نوع استقلالی وجود داره، استقلالی که تو منطقه خودشون مسائل خاص خودشون هم پیش ببرن. الان تو عراق مسئله خاص به طور خاص دو تا مسئله است، یکی انتخابات دو ماه آینده است که بسیار مهمه، اتحادایی که دارن کی برنده بشه، دوم قانونی رو در مجلس بگذارنن و تحت فشار قرار بدن نخست وزیر رو که نیروهای آمریکایی مثلا خارج بشن، یا مثلا کردستان عراق مثلا نره به طرف استقلال. بنابراین این شبکه ها میان اینها رو هم دنبال میکنن. ولی اون درجه دو که میرسیم، یعنی میرسیم به اون وبسایت ها، به اون شبکه های تلویزیونی اینترنتی که داره همین سپاه قدس و اینا، میان این پیام ها رو لله میکنن، پیام های تندتر، همین نظامی که میفرمایید مثلا میخوان ناسزا بگن به عربستان، خب تو تلویزیون مثلا آفاق یا القدیر نمیتونن مستقیم بگن، میان تو شبکه ها میگن به درجات مختلف. ولی مجموعه یه پیام منطقه‌ای دارن، مبارزه با آمریکا و اسرائیل به رهبری خامنه‌ای، به رهبری جمهوری اسلامی، قهرمان سازی از سپاه قدس، در هر کشوری پیام‌های خودش، اهداف خاص خودش رو دارن، ولی در تمام اینها مجموعاً در راستای خطوط جمهوری اسلامی از طریق سپاه قدس. ببینید آقای فلاتی، در سوریه، عراق، لبنان و بعد یمن و بخش مهمی از افغانستان هیچ کار، حتی بازرگانی، سیاست خارجی که هیچ، حتی بازرگانی بدون نظر و توافق و هماهنگی با سپاه قدس پیش نمیره. بنابراین شما میتونید حس بزنید که در امور رسانه‌ای و تبلیغی هم در این شبکه با نظارت کامل و هماهنگی سپاه قدسه. اگه بخوام نتیجه بگیریم، جمع‌بندی بکنم، در واقع البته تکرار صحبت شماست به زمان من، که این شبکه ها، کل شبکه‌های تلویزیونی ماهواره‌ای را عرض می‌کنم، اینا مثل در واقع نماز جمعه، مثل ستاد نماز جمعه، یک خط اصلی بهشون میدن که این خط اصلی رو پیش میبرن، حالا هم کلی موقع پایه‌گذاری و هم در هر هفته یا برنامه هر چیزی این خط کلی رو میدن. جدا از اون در هر شهری، میگم مثل نماز جمعه، یا در هر کشوری اینا مسائل خاص خودشون هم دارن که بر مبنای اون خط اصلی، یعنی اون کور اصلی که همه اینا رو اداره میکنه، اینا حرکت میکنن. آقای دایی، چقدر خرج داره، چقدر از جیب مردم ایران برای این قضایا میره؟ یه نکته رو، من سالهاست که توی مسائل فعالیت های خارج کشوری جمهوری اسلامی و حتی برخی فعالیت های داخلشون میبینم، اینه که به هیچ وجه ما نباید به آمار رسمی و بودجه و ارقام بودجه نگاه کنیم. از هم چیزی نیست. اولا اقتصاد جمهوری اسلامی 30% غیر شفافه، دست سپاه و بسیج و نهادهای زیر نظر رهبری و استان قدس و نام این حرف هست. خب این 30% درآمدش کجا میره؟ هیچکی نمیدونه اصلا درآمدش چقدره، کجا هزینه میشه، کسی نمیدونه. که به خارج کشور میرسیم همینه، هیچ جا در ارقام بودجه نمیدونید پولی که خرج سوریه کردن، بین 10 تا 15 میلیارد در سال خرج کردن، کجا تو کجای بودجه مثلا هم چیزی بوده. حالا میرسیم به این رادیو تلویزیون ها. ما اگه بیایم بگیم جمهوری اسلامی برای فعالیت در خارج کشور یا پیشبرد فعالیت کاراش در خارج کشور، صدور انقلاب یا صدور بنیادگرای اسلامی، هر اسمی رو میشه روش گذاشت، از چند پایه استفاده میکنه. یکی فعالیت های نظامیه، دوم فعالیت های مذهبیه، حوزه‌های علمیه، مدارس نمیدونم اسلامی و اینکه در سراسر منطقه و جهان را انداخته، یکی همین سیستم تبلیغاتی و تلویزیونیه، و بعد ولخرجی‌هایی که میکنه، کلینیک مجانی میزنه، مثلا لبنان میاد غذای مجانی میده، کمیته امداد هست و و و این چهار تا. هیچ جایی اینا ارقامش به طور رسمی وجود نداره. در مورد رادیو تلویزیون حد برآورد من اینه، چون وجود نداره و با چند نفر از کارشناسان مسائل رسانه‌ای که توی آمریکا من صحبت کردم، اینا رو براشون که بازگم کردم، برآورد اینه که ببینید یه تلویزیون، مثلا تلویزیون المنار حزب الله، برآوردش این بود که در سال 20 میلیون دلار هزینه داره تلویزیون المنار.
برآوردی که من به دست آوردم بود اینه که این شبکه ها یه چیزی حدود سالانه 150 میلیون دلار هزینه داره، اینا که خارج کشوری جون به غیر از مال صدا و سیما، شبکه های وابسته به سپاه القدس در منطقه و در دیگه جاهای جهان 150 میلیون دلار حدودا در سال به نظر من هزینه داره، غیر از شبکه های وابسته به صدا و سیما. بله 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 بله، یعنی غیر از نمیدونم سحر و پرس تی وی و بله بله بله، 150 میلیون دلار سالانه این به هر حال تخمینه. ببینین حالا خرجای دیگر هم اجازه بدین من یه اشاره‌ای بکنم برمیگردیم بهتون. آقای دایی، حکومت جمهوری اسلامی در رابطه با تربیت مذهبی خارجی‌ها نقش مهمی داده است به حوزه علمیه. قبل از انقلاب هم یه جورایی بود، البته قبل از انقلاب فقط اقامت موقت میدادن به طلاب خارجی تو ایران. ما انگوش شمار بودیم، حدودی 40 نفر بیشتر طلبه افغانی در قم نبودیم. قبل از انقلاب 40 نفر بیشتر نبودیم. این 40 نفر هم بسیار به مضیقه زندگی می کردیم. در همون زمان یک طرح را ریختن که هیچ خارجی بیش از 3 سال در حوزه نمانه. از هر فردی که اقامت داشت تعهد گرفت که 3 سال بمانین دیگه برین در کشورتون. الان به حمدالله در حوزات علمیه قوم و مشهد و جاهای دیگه بیش از 15,000 طلبه افغانی درس میخونه. هیچ کسی هم نمیگه کجا میری. اگر کسی بیاد طرف افغانستان بگه من مولم افغانستان برای تبلیغ یک پولی هم میده و برو، حضرت آیت الله عظمای خامنه ای برایش پول میده که به زمین نمانی، این بگیر تا تو تقویت شوی، علمای افغانی و طلاب به تو مراجعه کنه شهریه بدی. کی کار میکنه؟ هیچکی والا. والا فقط کسی که بخواد طلاب افغانو بخره، افغانستانو بخره، این که چیزی نیست. تو افغانستان نماینده آیت الله کابلی میگوید که جامعه المصطفی که شما اشاره کردین آقای دایی که بیمارستان و کلینیک و اینا میسازه، جامعه المصطفی همه جا نفوذ کرده، حتی تو مجلس و تو دولت افغانستان. در پارلمان تقریبا 1/3 بلکه بیشتر از 1/3 نمایندگان پارلمان شیعی حداقل به قاطعیت فاروق تسلیمان المصطفی است. ما 3-4 نفر وزیر، معاون وزیر در کابینه فراغ تحصیلان المصطفاده. 170 مدرسه علمیه که در سرتاسر کشور فعال هست، اینها توسط فراغ تحصیلان المصطفا میگرده. من نمیدونم چقدر البته این ادعاها درست و دقیقه، اینو باید مسئولان دولت و مجلس افغانستان بگن، ولی به هر حال دست کم هم نباید گرفت. از یه طرف کمک نظامی فاش شده و ثابت شده به طالبان برای ایجاد ناامنی در افغانستان تو سالهای اخیر، از طرف دیگه کاشتن ایدئولوژی حکومت شیعه ایران تو مجلس و دولت افغانستان. چند طلبه خارجی در ایران و کشورهای دیگه هستن که جمهوری اسلامی تربیت میکنه آقای دایی؟ عرض کنم که همونطور که شما اشاره فرمودید قبل از انقلاب هم بودن طلاب خارجی می اومدن و حتی بعد از انقلاب هم هر آیت اللهی و اینها در قم به خصوص اینا، خب یه شعبات گاگای داشتن در تانزانیا مثلا، تو زنگبار یکی داشت، یکی مثلا فلان جای هند داشت، بودن تک و دوک. وقتی که خمینی مرد و خامنه ای رهبر شد، من کل حوزه رو در دست گرفت. اینو که من میدونم سیستم خارجی کشورم کلا تغییر داد و 10 سال پیش نیومدن جامعه المصطفی رو درست کردن که نظم و ترتیب بدن. تو 10 سال گذشته که جامعه المصطفی بوده، من آمار خود جامعه المصطفی میگم، حالا قبلش کاری ندارم، تو این 10 تا 40,000 طلبه یا آخوند فارغ التحصیل شدن از مدارس المصطفی، چه داخل ایران، شعبات داخل ایران، چه شعبات خارج کشور. 40,000، 43,000 تا الان که داریم صحبت میکنیم دانشجو یا طلبه داره در حوزه های مختلف داخل و خارج کشور. بنابراین میشه 40 و 40 حدوداً داره، حدود 10,000 تا از این 40 خورده ای زن هستن، طلبه های زن هستن. بعد چقدر در داخل کشور چقدر در خارج،
حدود نیمی از اینها، یعنی نزدیک 20,000 تاشون در حوزه در شعبات جامعه المصطفى در ایران هست که مهمترینش قومه، طلاب خارجی در به اصطلاح گرگان و در مشهد هم خیلی هستن، به خصوص افغانی ها در مشهد خیلی هستن و شعبات زیادی دارن. در آشتیان مثلا رفته جامعه المصطفى شو بزده، در کشور خارج هم هستن. بنابراین میشه گفت حدودا، برای اینکه گیج نشیم تو آمار ارقام، 40,000 تا حالا تربیت کردن، حدود 40,000 تا هم دارن، 20,000 تاشون داخل ایرانن، 20,000 تاشون خارج ایران در شعبات خارج کشور، حدود 10,000 تاشون هم طلبه زنن. و این هزینه ای که اینها داره جدا از هزینه، طبیعتا جدا از هزینه شبکه های تلویزیونی غیر از صدا و سیماست که گفتین سالانه 150 میلیون دلار هزینه داره. آه بله بله، این جامعه المصطفى قولیه. ببینید آمار رسمی یه چیز مسخره است، 250 تا 300 میلیارد مثلا هزینه جامعه المصطفى. شما فقط ببینید که مثلا تو همین افغانستان، در افغانستان 5,000 یعنی افغان طلبه های افغانی جامعه المصطفى در داخل و خارج 5,000 نفر. یه چیزی من حساب کردم، بیش از 200 حوزه علمیه در سراسر جهان داره اینا، 200 حوزه. یه جاهای کالج مثلا تو غنا، کالج اسلامی غنا 1,000 خورده دانشجو داره. خب این زمینش و پولش اینا رو از کجا میارن؟ بعد طلبایی که داخل میان که خب اینا که طبیعتا پولش باید از جیب مردم ایران بشه، کی نده به قول هم آخوند افغانی خدا رو شکر آیت الله خامنه ای، اونا که میرن افغانستان رو پول میده، چه برسونه که میان ایران. بعضی هاشون خب طبیعتا با خانواده تشریف میارن، متأهل هم ببینم که نمیشه بگیم نه، یا که خانواده که میان، خانواده و بیمه و مسکن و همه چیشون تحت پوشش قرار میگیره. برای بچه هاشون مدارس ویژه دارن، برای بچه هاشون حتی اردوی تابستانی دارن که و خدای نکرده بهشون بد نگذره، حوصله‌شون سر نره. مجموعه اینا، من داشتم بیلان این میگه نشریه دارن سفیر نور، داشتم سفیر نور جامعه المصطفى رو نگاه میکردم که ریز جزئیات کاری که کرد، تعداد اردوهایی که در مشهد بوده، در گرگان بوده، اینا اصلا رقم سرسام‌آوره. نمیشه گفت چند میلیونه، چند میلیونه، هیچ جا نمیشه گفت، هیچ آماری وجود نداره بگه که اینا میزانی که در آفریقا و در هند و در آسیا و آمریکای لاتین دارن خرج این 40,000 نفر میکنن چقدره، هیچ آماری وجود نداره. خب بله، بعد وضع، یعنی واقعا آدم مقایسه میکنه وضع مردم بعد تو ایران و هی نداریم نداریم دولت و حکومت ایران و پنهان کردن و این وضعیت زلزله زده ها، و یعنی یک لحظه آدم تصور بکنه اصلا منفجر کننده است. بذارین آقای از این نفوذ در واقع مستقیما سیاسی این شبکه‌های تلویزیونی دور نشیم، تو این شبکه‌هایی که تو همایش سالانه تهران شرکت میکنن در مسیر سیاست‌های جمهوری اسلامی در منطقه، البلادی برای نمونه مال ابراهیم جعفری، شبکه البلادی مال ابراهیم جعفری وزیر خارجه الان عراقه. خب این میزان نفوذ سیاسی جمهوری اسلامی در عراق باید خیلی باشه. نوری المالکی نخست وزیر قبلی عراق که البته همیشه وصل بود به جمهوری اسلامی، همچنان شبکه خودشو داره، همین شبکه آفاق که شما اشاره کردین، اونم زیر نظر جمهوری اسلامی است. میدونین سوال مشخصم اینه، آیا منافع اینا خلاصه مطلب برای پوله، بیشتر مالیه یا ایدئولوژیکه، یا مثلا برای حفظ عراق فعلا ترجیح میدن که به جمهوری اسلامی تکیه بکنن مثل شاید فلسطینیا؟ عرض کنم که اهداف جمهوری اسلامی هیچ وقت در منطقه پولی نبوده، یعنی روابطی که اولا تنظیم میکرده اولا منافع ملی نبوده. خود روحانی وقت که شد رئیس جمهور رفت نیویورک، در اون سخنرانی معروفی که در انجمن آسیایی که گفت ما میخوایم سیاست خارجیمون رو از این به بعد بر اساس منافع اقتصادی اون بذاریم، یعنی تا به حال نبوده دیگه. گرچه روحانی هیچ کار است نمیتونه همچه هدفی رو برآورده بکنه، لااقل در حرف قبول کرد که تا بکنون نبوده و الان هم نیست، هیچ وقت نبوده. سوریه به عنوان مثال، حالا سوای دخالت نظامی که بیش از 100 میلیارد در این 6 سال خرج کرده، قبلش مثلا چیکار میکرد با سوریه؟ برای اهداف چی بود؟ مثلا اهداف اقتصادی بود. یادم ابراهیم یزدی وزیر خارجه سابق جمهوری اسلامی که فوت کرده، چندین سال پیش یه مطلبی نوشت در روزنامه ایران، نوشت که
در این سالها سوریه فقط بابت نفت مجانی 15 میلیارد به ما ایرانیا بده کاره. سفیر سوریه در تهران بهش نوشت که نه همچین رقمی درست نیست. ابراهیم یزدی بهش نوشت که اگه دروغه بی بگو با رقم واقعیش چقدره. خب این نفت مجانی وقتی شما به کشور نفت مجانی میدید به هدف اقتصادی نیست. لبنان چه هدف اقتصادی داره؟ در عراق اصولا هیچ هدف اقتصادی جمهوری اسلامی بده. یه طرف است، عشق یک طرفه، هی پول خرج میکنه، البته جیب مردم ایران از سرمایه های مردم ایران خرج میکنه برای عراق، برای نفوذ. نفوذش هم جمهوری اسلامی همیشه یک تربیت نیروهای ایدئولوژیک و بنیادگرا مثل خودشه، سازمان بدر رو نمیدونم کتایب حزب الله و و و و با خرج ارتباط عالیه و و و، یعنی نفوذ نظامی، نفوذ ایدئولوژیک در میان اخشاری که نزدیک به خودشن، هیچ هدف اقتصادی رو دنبال نمیکنه. بله اشاره کردین دیگه، من توضیح نمیدم با فرصت کمی که داریم. به هر حال روشن است که قطعا سود اقتصادی توش نبوده، همش در واقع هزینه بوده، خرج کرده برای اهداف دیگر. در چنین شرایطی بود که آقای شهید شاطری کارش رو در سوریه و به خصوص در دمشق شروع کرد. اولین ماموریتی هم به ایشون واگذار شد این بود که در منطقه سید زینب، اون منطقه‌ای که مردم حضور دارن که خب عمدتاً هم شیعه هستن، زندگی رو برای مردم امکان پذیر کنه. کارش شروع کرد و بلافاصله شروع کرد یک در واقع طیف گسترده از کارهای خدماتی رو ارائه دادن، شرایط رو برای باقی موندن مردم و حتی بازگشت عده‌ای که رفته بودن این شرایط رو مهیا کنه. ببینید یه نکته ظریفی اینجا بود تو این صحبت، چرا جمهوری اسلامی به دولت اسرائیل انتقاد میکنه که یه منطقه برای حفظ دولت رفاه یهودیان درست کرده؟ خب اینم همینو گفت که تازه فرقش هم اینه که اسرائیل یک کشوری است که مأمن و مسکن یهودیای هر جای جهانه که میخوان به اونجا برگردن، ولی جمهوری اسلامی میره اون سر دنیا توی یک کشور دیگه منطقه شیعه نشین رو بازسازی میکنه، مدرن میکنه، دولت رفاه را میندازه اونجا تا هم شیعه ها از اونجا جای دیگه نرن یه وقت، هم شیعه هایی که از اون منطقه رفتن برگردن. حتی اقدام کرد به راه اندازی یک بازار برای مردم که این به صورت مستمر ادامه داشته باشه و مردم مجبور نباشن منطقه رو ترک کنن. المهندس حسام مكان او معهد لي حتى لا تنقطع الناس عن الدراسه. كانت الاعداد الى الان الاعداد غفيره في هذا البناء. غفير كان يقود العمليه التعليميه بنفسه. این مهندس حسام خوشنویس شاطری سپاه قدس که مسئول این کارا در لبنان بود، 5 سال پیش اسرائیلیا با یه حمله هوایی کشتنش، ولی نهضت ادامه دارد. ببینید روی بچه های لبنان و بچه های سوریه چجوری کار میکنه جمهوری اسلامی. یکی از قدم های مبارکی که برداشت اونس با بچه ها این بود که در سوریه ایشون به اصطلاح کشافه درست کرد. کشافه شبیه اون پیشاهنگیست که در ایران از قدیم بوده. در منطقه سید زینب چندین کشافه دیگر هم یاد گرفتن، اونم کشافه ایجاد کردن. از اینجا تجاوز کرد کشافه به حمص و حلب و الان شما هر جای به اصطلاح سوریه برید میبینید یه مسابقه در باب ایجاد کشافه با اسمهای مختلف، یعنی همین پیشاهنگی. و همه اینها بعد مذهبی و انقلابی داره. ارهابی عدو الله، ارهابی عدو الله، صهیونی عدو الله، صهیونی عدو الله، یا ایها المسلمون، یا ایها المسلمون، اتحدوا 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 اتحدوا. السلام علیکم یا بنت سید المصریین، یا بنت سید المصریین. بچه های گل از توشون نمیدونم انتحاری و تروریست و یعنی مغز هاشون هستن اینا. ببینین آقای دایی این چه خواهد شد؟ نصفه گفتم ببخش. این گروه هایی که از کودکان و نوجوانان درست میکنن
اسمش هم گذاشتن سازمان پیشاهنگی قبل از انقلاب زمان محمد رضا شاه پهلوی. الان حالا اسم عربیش چیه؟ کشافه المهدی. کشافه المهدی. این چقدر گسترش داره؟ چقدر جدیه؟ عرض کنم که کشافه المهدی رو که من سالیان دنبال میکنم بیشتر همون بسیج دانش آموزی خودمونه، پیشاهنگی نیست. عرض کنم که خیلی توسعه داره تو لبنان که خب بسیار مهمه، تو سوریه به خصوص در منطقه لاذقیه اومدن اینا زدن. اولا یه نکته رو من بگم خدمتون، جمهوری اسلامی مخارجی که مخارج نظامی سوریه یک طرف، یه طرحی که این دوربر دمشق لاذقیه و این مسیری که میاد تا عراق رو بتونه این شیعیان مهاجرت بده، اون جاها رو مال خودش بکنه، نظر ایدئولوژیکی نفوذ پیدا بکنه، بازسازی داره میکنه، انتقال آدم ها و خرجی که میکنه بی حساب و کتابه. حالا برگردیم به این بسیج دانش آموزی یا کشافه. در عراق توسعهش دادن، حتی من دیدم که یه منطقه حتی آمریکای لاتین بهش میگن تری بوردر ایریا، بین برزیل، آرژانتین و پاراگوئه، تمام مواد فروشا و قاچاقچیان دنیا اونجا. یه منطقه خیلی خطرناکیه، هم مواد مخدر و تروریستا. لبنانی ها اونجا زیادن. اون قسمت برزیلیش یه مسجد بزرگه، اون وشته کشافه المهدی هم را انداخته. خیلی جمهوری اسلامی تربیت ایدئولوژیک از بچگی، همونطور که در ایران بسیج دانش آموزی که از بچگی شروع میکنن، از شیرخوارگان حسینی از همون موقع شروع میکنن، بعد میشه بسیج و میاد تا بالا، بسیار اهمیت میده و در کشور عربی نقش پیشبرنده رو حزب الله لبنان داره از طریق همین کشافه المهدی. و بودجهشون اینا به کجا بستن؟ به سپاه قدس بستن؟ چون میگین همون بسیج شما 100 درصد به اینطور نیست که حالا یه بخشی سپاه قدس داره بخش کشافه المهدی. نخه، هر کدوم از این میلیشیا، هر کی که توی هر کشوری قدرت داره وابسته به سپاه قدس، این کارا رو پیش میبره. حالا بودجه کلیش رو هیچ کس خبر نداره. خب طبیعتاً آقای فلاحتی از جیب مردم ایران پرداخت میشه، در اینکه تردید نیست. ببینید، سوالم اینه که میدونین مثلا بسیج دانش آموزی در ایران خب سازوکاری داره، هم نظامی، در واقع گروه شبه نظامی بهش میگن ولی خب مال سپاه و گروه نظامی خیلی هم جدی، هم نظامی، هم از نظر مالی جذب نیرو میکنه جوانای بیکارو و خیلی ها به این دلیل میرن عضو بسیج میشن. من بنده میدونم، هم شما، و خب در سرکوب جنبش ها، حرکت ها، اعتراضات داخلی نقش خیلی مهمی داره بسیج، حالا بسیج دانش آموزی به شکلی و بسیج دانشجویی به یه شکل دیگه و به هر حال گروه های دیگر بسیج، سازمان بسیج مستضعفین و این داستان. این کشافه المهدی آیا چون این نقش هایی داره در کشوری که هستن در پیوند با لااقل مسلمانای اونجا یا به طور کلی چیکار میکنه و چه نفعی میبرن اعضایی که عضو بشن؟ عرض کنم که خب مثلا در لبنان فرق داره، نمیتونن اینا از کشاف المهدی کاری که بسیج دانش آموزی در ایران برای سرکوب، ایجاد جو رعب و وحشت در مدارس میکنه استفاده بکنن، ولی برای تربیت نیروهای ایدئولوژیک و استخدام اونها در سیستم های خودشون به مرحله مرحله استفاده میکنن. اولا هیچ تفاوتی ما نباید مرز قائل بشیم، مثلا بگیم اینها سیستم های آموزشی، اینها سیستم های نظامی. همین جامعه المصطفایی که صحبت کردیم که بالاخره حوزه است، مثلا دیگه طرف میخواد آخون بشه، فاطمیون لشکر فاطمیون سپاه قدس، بسیاری از فرماندهانشون من جمله علیرضا توسلی فرمانده کلشون که کشته شد در سوریه، اینا طلبه های جامعه المصطفی بودن. زینبیون یعنی پاکستانی که راه افتادن، حلقه اصلی و تشکیل دهنده شون طلاب پاکستانی بودن که در مشهد در جامعه المصطفی بودن. بنابراین مرزی وجود نداره، اینها اصلا تربیت میکنن که در غایت بتونن در نظر نظامی، جاسوسی، هر ترور استفاده بکنن. حتی سیستم بازرگانیشون، بنابراین مرز وجود نداره. ولی کشافه، این کشافه ها، این تشکیلاتی که راه انداختن برای تربیت ایدئولوژیک از کودکی به بالاست. ببینین، به فاطمیون و زینبیون که اشاره کردی یه نکته جالبی همینجا در این یکی دو دقیقه‌ای که مونده، ببینید، فاطمیون
سازماندهی کرده است افغانهایی که یعنی پوش بهشون داده و در واقع متشکل است از افغانهایی که به واسطه ایران میرن در کشورهای دیگه میجنگن و زینبیون پاکستانی ها هستن، درسته؟ کاملا. خب این به این معنیه که گردانهای جدا جدا بر اساس ملیت کسانی که سپاه قدس بتونه بخرتشون به هر دلیلی درست کرده سالهاست و داره رو این سمت میره، یعنی ممکنه فردا ما گردان فلان داشته باشیم که مثلا تانزانیایی های عضوش باشن. بستگی داره که چقدر نیرو داشته باشن. مثلا پاکستانی ها تا مدتی تو همین گردان میگفتن اول تیپ فاطمیون بعد شد لشکر، مثلا تا مدت ها پاکستانی ها رو اون تو کار میکردن. خود فاطمیون یعنی افغانی ها بعدا تشکیل شد، اولش در کنار عراقی ها بودن، در کنار نیروهای سپاه قدس بودن. بستگی داره چقدر نیرو دارن، ولی که همطور که اشاره کردید هدف اینه که برای دراز مدت. الان فاطمیون یه مقداری فعالیت نظامی در سوریه کم شده، خب نورو بعدها میتونن در غرب افغانستان مورد استفاده قرار بدن. دراز مدت جمهوری اسلامی. سپاسگزارم آقای حسن دایی، ممنونم، شبتون بخیر. شب بخیر. هی بریم پرده آخر. در ظهور امام زمان با اینکه مسائل اقتصادی حل شده است و اصلا سیستم تولید مال، سیستم اراده انسان و خلاقیت اراده انسانی، شما خودتون نگاه به سنگ میکنین طلا میشه، ببخشین و به همی آسونی، تو اون شهری که صد فرسخ در صد فرسخ وسعت اون شهر میشه، یعنی نجف و کوفه یکی میشن و تمام بیابانهای اطرافش همه میشن شهر و زمین هم خیلی گرون میشه، هر متری 1000 سکه طلا متر مربع، تو روایات قیمتاش از الان معین شده، حتی تو روایات داریم اگه میتونین یه خونه تو کوفه برای خودتون الان بریم بخریم، بعد دیگه گیرتون نمیاد. علامت انتظار اینکه دو جا خونه داشته باشین، یکی کوفه یکی قم. شب و روزگار خوش.